اگه دوست دارید اکسل رو به زبان ساده یاد بگیرید، این ویدیو مخصوص شماست. با ما همراه بشید. از مقدماتی تا پیشرفته براتون ویدیو آموزشی داریم. دوستان خوبم سلام. من لورای نژاد هستم، مؤسس و مدرس آموزشگاه دانشپیشه. بریم و اکسل رو با هم یاد بگیریم از صفر تا پیشرفته. من صفحه‌مو با شما شیر میکنم. اولی که میخوایم اکسل رو باز کنیم، منوی استارت رو میزنیم یا دکمه ویندوز از کیبورد رو فشار میدیم و تایپ میکنیم اکسل. همون یکی دو حرف اولش رو هم که تایپ بکنیم برنامه رو برامون میاره. اینجا کلیک میکنم. اکسل که باز میشه، صفحه اولش یک سری الگوهای آماده داره و یک صفحه خالی بلنک ورک بوک داره که روش کلیک میکنیم تا اکسل خالی باز بشه و ما بتونیم کارمون رو شروع بکنیم. وارد نرم افزار اکسل که میشیم، اول محیطش رو با هم بررسی بکنیم که چه چیزایی وجود داره. به این نوار سبز رنگ بالا میگن نوار عنوان یا تایتل بار، به خاطر اینکه عنوان نرم افزار و عنوان فایل روش نوشته شده. نام نرم افزارمون که اکسل و اکسل به طور پیش‌فرض فایلاشو با بوک نامگذاری میکنه، بوک 1، بوک 2. پس زمانی که ما هنوز فایل رو سیو نکردیم اسم فایل رو بوک میذاره. بعدن که ذخیره‌اش بکنیم اسمش رو همون اسمی که ما براش انتخاب میکنیم اینجا بهمون نمایش میده. این نوار کوچیک این بغل که روی نوار عنوان هست بهش میگن نوار ابزار دسترسی سریع یا کویک اکسس تولبار. یک سری گزینه‌هایی که کاربرد زیادی دارن روی این وجود داره، مثل گزینه ذخیره کردن یا سیو، مثل نیو برای باز کردن یک فایل اکسل جدید یا اوپن برای باز کردن فایل‌های قبلیمون. و یک فلش کوچیک اینجا وجود داره نشون میده چه گزینه‌هایی روی این نوار ابزار دسترسی سریع وجود دارن. اینا که بغلشون تیک خورده یعنی اینا وجود دارن. مثلا آندو و ریدو اینجا وجود دارن. اگر من بیام و تیک یک گزینه دیگر رو هم بزنم، فرض کنین تیک سورت رو بزنم، اینجا دستور سورت هم اضافه میشه. اگه تیکش رو بردارم از اینجا برداشته میشه. خب بعد از نوار دسترسی سریع ما این پایین زیر نوار عنوانمون یک سری زبانه داریم یا سربرگ که به انگلیسی هم بهش میگیم تب، مثل تب هوم، تب اینسرت، تب درو. اینا هر کدوم بر اساس در واقع یک سری دستورات دسته‌بندی شدن. دستورات مشابه تقریبا روی یک زبانه قرار گرفتن. مثلا تو زبانه هوم یا سربرگ هوم دستورات مقدماتی و اولیه قرار دارن. خب هر کدوم از این زبانه ها رو پس کلیک میکنیم، نوار زیرش تغییر میکنه. این نوار زیرش که پهنه بهش میگن روبان یا به انگلیسی ریبون. نسبت به نوار قبلی پهن‌تر هستش. حالا نگاه کنید قسمت هوم، این نوار روبان با یه سری خطوط عمودی تقسیم بندی شده. روی سربرگ های دیگه هم که برم همینطور این خطوط عمودی رو میبینید. به این قسمت ها میگیم پنل. مثلا اینجا پنل فونت هستش، اینجا پنل الاینمنت هستش. یعنی دستورات باز تخصصی تر گروه بندی شدن توی یک پنل قرار گرفتن، دستورات مشابه. زیر ریبونمون یه نوار باریک سفید رنگ هست، بهش میگیم نوار فرمول. برای تایپ کردن فرمول ها، توابع و کلاً وارد کردن دیتا میتونیم از این نوار استفاده کنیم. کنار نوار فرمول یه نوار کوچیک‌تر هست، خیلی کوچیکه، نوار اسمه یا نیم باکس، حالا جعبه اسم در واقع. اگه بیا پایین‌تر شیتمون قرار داره، این قسمت کلاً شیتمون هست یا برگمون هستش. حالا ممکنه که شما الان برگه من رو به صورت فارسی دارین میبینین، یعنی A, B, C اینا از سمت راست داره دیده میشه. شاید شما اولی که وارد بشید به این صورت ببینید برگتون رو، یعنی A, B, C از سمت چپ باشه. حالا الان دیدید چی کار کردم دیگه، توی پیج لیاوت شیت رایت تو لفت رو زدم. با هم راجبش صحبت میکنیم
دقیق تر، ولی به این طریق من میتونم شیتمو فارسی یا انگلیسی کنم. به هر حال این شیت از چی تشکیل شده؟ یک سری ستون تشکیل شده که با حروف انگلیسی اسم گذاری شدن A, B, C و الی آخر. ستون ها رو بهش میگیم کالم و یک سری ردیف که با عدد نامگذاری شدن 1 2 3 ردیف سطر یا روز و این تقاطع سطر و ستون یه خونه تشکیل میده که بهشون میگیم سلول یا سل. هر کدوم از این سلول ها رو که کلیک میکنم اسم اون سلول داخل این نوار اسم نشون داده میشه. اسمش چجوریه؟ حرف ستون و عدد ردیف. مثلا اینجا که الان کلیک کردم E8 و اینجا هم نمایش داده E8. رو هر خونه که کلیک بکنم H5 توی نوار اسم میتونیم اسمش رو ببینیم یا بهش آدرس هم میگن. الان آدرس این سلول H5 یا اسمش H5. اگر داخل این نوار اسم من تایپ بکنم فرض کنید که K6 و اینتر بزنم باز هم موس میپره میره روی اون خونه و اون خونه انتخاب میشه. الان سلول K6 انتخاب شد. شیتامون این پایین مشخص شدن، یعنی الان این شیت شماره 1. من میتونم با این به اضافه کنارش شیت اضافه کنم. کافی که روش کلیک کنم یه شیت دیگه ساخته میشه. حالا وقتی که فارسی باشه میاد سمت راست نشون میده، چون همونطور که ستون هامون از سمت راست شروع میشه نام شیت ها رو هم سمت راست نشون میده. ولی شیت 1 رو که روش کلیک میکنم چون انگلیسیش کردم میاد از سمت چپ نشون میده. پس این تفاوت در واقع چپ به راست بودن یا راست به چپ بودن شیتمون هست. حالا اگر همین فارسی رو نگاه بکنید الان شیت 2 رو اضافه کردم، دوباره به اضافه بزنم یه شیت 3 اضافه میشه. روی هر کدوم از شیت ها اگر راست کلیک بکنیم یک منو باز میشه و میتونیم کارهای مختلفی با اون شیت انجام بدیم. مثلا دیلیتش کنیم یا رینیمش بکنیم. الان من شیت 3 رو دیلیت میکنم، شیت 2 رو رینیم میکنم، اسمش رو عوض میکنم. فرض کنید که یه فایل داریم درست میکنیم که اسم ماها رو میخوایم برای هر شیت بنویسیم و توی هر شیت حساب کتابای اون ماه رو انجام بدیم. پس الان شیت 2 رو اسمش رو میذارم اردیبهشت، شیت 1 رو هم رینیم میکنم، اسمش رو میذارم فروردین. همینطور میتونم تا آخر شیت بسازم 12 تا و یکی اسم ماه ها رو وارد بکنم و برای هر ماه حساب های مربوط به اون ماه رو داخل این شیت بنویسم. زیر این قسمت نامگذاری شیت ها هم یک نوار باریک دیگه وجود داره، بهش میگن نوار وضعیت یا استاتوس بار. یک سری دکمه های نمایش روش وجود داره برای در واقع زوم این زوم اوت کردن و نمایش خود شیتمون که به مرور با همه اینها آشنا خواهیم شد. خب حالا فرض کنید که ما این فایلمون رو میخوایم ذخیره بکنیم. باید چند تا روش وجود داره، حالا یکی با هم بررسیش کنیم. یکی که باید بیایم توی سربرگ فایل و گزینه سیو یا سیو از رو بزنیم. اولین باری که میخوایم یک فایلی رو ذخیره کنیم فرقی نمیکنه که از سیو استفاده کنیم یا سیو از، چون برای بار اول این دوتا یک کار رو انجام میدن. من اگه سیو بزنم خودش میپره میاد رو سیو از، پس میتونم از اول سیو از رو بزنم. و وارد سیو از که شدم یک سری فولدر اینجا میبینم، فولدرهایی که از قبل ساختم. میتونم از همین فولدرها انتخاب کنم یا میتونم براوز رو بزنم و اون مسیری که میخوام، حالا فرض کنید که دسکتاپ هستش یا درایو های دیگه‌مون مثلا DE، هر کدوم از درایو هایی که خواستیم رو انتخاب میکنیم و اینجا اسم تو قسمت فایل نیم یه اسم بهش میدیم. فرض کنید که من میزنم تمرین 1. حالا بذارید یه فولدر هم بسازیم. مثلا فعلا رو دسکتاپ یه فولدر میسازم، نیو فولدر، اسمش رو میذارم اکسل و داخل این تمرین 1 و حالا سیو میزنم. وارد در واقع سیو که شد وارد خود فایلمون میشیم. این قسمت بالا دیگه از بوکوان تبدیل شد به تمرین 1، اسمیه که خودمون براش گذاشتیم. و اگر نگاه کنید تمرین 1.xlsx به این میگیم پسوند فایل اکسل. هر فایل یه پسوندی داره که نشون میده که اون
فایل از چه نوعی هستش. برنامه اکسل هم پسوندش XLSX هست. حالا یکی دیگه از روش‌های سیو کردن استفاده از همین گزینه سیوه. الان که من این فایلم رو ذخیره کردم دیگه سیو رو بزنم این ذخیره میشه، تموم میشه میره، یعنی رو همون مسیری که ذخیره کردم و اسمی که بهش دادم تغییراتم مثلا اگر اینجا داده ای وارد بکنم ذخیره میشه. اما فرض کنید یه فایل جدید دوباره باز کنم و اگه فایل جدید باز کنم هم میتونم از اینجا نیو رو بزنم، هم میتونم دوباره بیام فایل و نیو رو بزنم و روی این بلانک ورک بوک کلیک کنم. از همینجا هم دوباره من میتونم نیو رو بزنم، میتونم کلید های کنترل و ان رو همزمان فشار بدم. الان یه فایل جدید باز شد، اینجا اسمش شد بوک 2 به صورت پیش‌فرض. دوباره اینو اگه ذخیره کنم اسمی که من وارد کنم بهش میده. خب الان اگه سیو رو از همینجا بزنم این پنجره سیو دیس فایل باز میشه. من روی مور آپشن میزنم چون این میخواد تو فضای ابری برام ذخیره کنه. مور آپشن رو میزنم دوباره برمیگرده به همون پنجره سیو ازی که داشتیم. دیگه بقیه‌اش همون روشه. حالا با این فلش برمیگردم. اگر کلیدهای کنترل و اس رو همزمان بزنم، کنترل و اس، باز هم همین کار رو انجام میده. یعنی دوباره باید مور آپشن رو بزنم و ذخیرش کنم. حالا ما اگه دقت کنید وقتی نیو رو میزنیم، وقتی که اینجا نیو میزنم که بوک 3 رو باز کرد، هیچی، بیام توی فایل اینجا نیو بزنم. اینجا برامون نوشته بلانک ورک بوک. اکسل به فایل های کلیش میگه ورک بوک که ما تو فارسی بهش میگیم کارپوشه، یعنی یک فایل اکسل که شامل چند تا شیت هستش ما بهش میگیم کارپوشه. اکسل طبق حالا پیش‌فرض اکسل ورک بوک گفته میشه و به هر کدوم از اون شیت ها، یعنی یه دونه شیتش ما بهش میگیم برگه که حالا تو اکسل اسمش شیته دیگه. پس یه ورک بوک داریم، یعنی یه فایل کامل اکسل شامل چند تا شیت و هر کدوم از شیت ها میتونه اطلاعات مخصوص به خودش رو توش وارد بکنیم که ما تو فارسی بهش میگیم برگه. بعد از اینکه ذخیره هم بکنیم اسم بوک تغییر میکنه، اسم پیش‌فرض تغییر میکنه به اسمی که ما وارد کردیم. تا اینجا ما با محیط اکسل به صورت کلی آشنا شدیم. من این جلسه رو طولانی نمی کنم، فقط شما محیط اکسل رو شناختید. توی ویدیوی بعدی شروع میکنیم یکی یکی زبانه ها رو توضیح میدیم، دستوراتی که روی زبانه ها هست و کم کم میرسیم به توابع و فرمول ها که قسمت جذاب اکسل هست. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. ممنون میشم که با ما تعامل بکنید، پیام بذارید، سوالاتتون رو برامون کامنت کنید. اگر دوست دارید فایل PDF اکسل رو داشته باشید بهمون پیام بدین، براتون ارسال میکنیم. اگر ویدیو رو دوست داشتید لایک هم بکنید، ممنون میشیم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.